بعد از گذشت سالها گرفتاری و بدبختی، حالا دیگه زندگی روی خوششو داشت به ما نشون میداد. رضا به من زنگ زد و منو از اینکه میخواد نامزد کنه باخبر کرد. احساس خوشحالی و خوشبختی تمام وجودم رو فرا گرفت. رضا مدتی بود که با دختر جوان ایرانی آشنا شده بود. دختری که به خاطر سرنوشت مشترکی که با رضا داشت، اونا رو به هم خیلی نزدیک کرده بود. تا انتهای این ویدیو با ما همراه باشید و لطفاً لایک و سابسکرایب و زنگوله کنارش رو فراموش نکنید. 14 ماه پس از فوت محمد رضا شاه، انورالسادات رو توی مصر ترور کردند و بعد از انتخاب رونالد ریگان به عنوان ریاست جمهوری جدید آمریکا، مقام‌های تهران 52 گروگانی رو که باقی مونده بودن رو توی دی ماه 1359 آزاد کردند. رئیس جمهور جدید آمریکا واسه ما پیامی فرستاد که هرگاه راغب باشیم میتونیم توی آمریکا اقامت کنیم. پسرم رضا توی ویلیامزتاون خونه‌ای خریده بود که مناسب زندگی خانوادگی نبود. اوایل من حوصله هیچ کاری رو نداشتم و مثل آدمایی که تو خواب هستن خودم را اصلا توی این جهان حس نمی‌کردم. ولی به نظرم بچه‌ها از زندگی جدیدشون راضی بودن. خصوصا لیلا که خیلی سریع دوستای زیادی پیدا کرده بود. فرهنازم دیپلمش رو توی مصر گرفته بود و حالا توی کالجی توی ورمونت مشغول شده بود. اما متاسفانه یکی از استادهای فرهناز سفیر سابق جمهوری اسلامی توی سازمان ملل در زمان گروگانگیری بود. فرهناز یه مقاله خیلی خوبی رو در مورد نفت نوشته بود، ولی این مرد که از هر فرصتی برای محکوم کردن سلطنت پادشاه استفاده می‌کرد، به بهانه اینکه فرهناز مقالش رو خودش ننوشته، تحقیقش رو قبول نکرد. این بی‌عدالتی که به خاطر نام و اصل و نسب او بود، فرهناز رو خیلی تحت تاثیر قرار داد و ناراحت کرد. من دوباره زندگی معمول خودم رو نیمی از سال توی پاریس و نیمی دیگه رو توی آمریکا از سر گرفتم. به پیشنهاد بچه‌هام بازی تنیس رو که واسه تقویت روحیه هم خوب بود، دوباره شروع کردم. توی گلخونه‌ای که نزدیک منزل ما بود، سبزی‌کاری می‌کردم و خوب یادمه که هر روز صبح به سراغ سبزی‌ها می‌رفتم و دیدن رشد اونا منو به زندگی امیدوار می‌کرد. اطرافیان ما از جمله همسایه‌ها، کسبه، همبازی‌های تنیسم و حتی ماموران امنیتی همه خیلی مهربون بودن. همه اونا منو به اسم کوچیکم میشناختن و بعضی از اونا از اتفاقای هولناکی که واسه ما پیش اومده بود و حتی فاجعه‌ای که توی ایران میگذشت کاملاً بی اطلاع بودن. یه روز زن جوانی که واسش پسته برده بودم خیلی معصومانه به من گفت: فرح، لطفاً دفعه بعد که به ایران رفتی بازم از این پسته ها واسم بیار. خیلی خوشمزه بودن. چه جوابی میتونستم بهش بدم؟ داستان از کجا باید واسش تعریف میکردم؟ توی همون روزا بود که باید تحت معاینه‌های پزشکی قرار میگرفتم. پرستاری که پرونده من رو مینوشت از من پرسید آیا شوهر دارید؟ منم گفتم همسرم فوت شده. اون زن توی پروندم نوشت بیوه. بعد از من پرسید که آیا مشغول به کار هستی؟ پاسخ دادم خیر. پرستار نوشت بیکار. این سوال و جوابا منو به خنده انداخته بود و با خودم گفتم بهتر از این دیگه نمیشد. فرح، بیوه، بیکار. یه دوست ایرانی مقیم نیویورک داشتیم که یه عکس از من توی اتاق پذیراییش نصب کرده بود. یه شب به من تلفن زد و با یه خنده تلخی بهم گفت یکی از مهموناش که رئیس شرکتی بوده، با دیدن عکس من در مورد من سوال پرسیده ازش که این زن جوان کیه. دوستم بهش گفته بود ملکه ایرانه و مهمانش با تعجب پرسیده بود یعنی زن خمینی؟ یه بار دیگه هم موقع ورود به گالری نقاشی توی نیویورک، مردی با خوشرویی سمت من اومد و به من گفت شما زن شاه هستید؟ من از دیدن شما خیلی خوشحالم. اجازه میدید که به اتفاق همسرم یه عکس با شما بگیریم؟ و بعد همسرش رو صدا زد و گفت بیا اینجا یه عکس با زن شاه از تو بگیرم. بعد از گرفتن عکس از من پرسید شما زن شاه هستی؟ و بعد پرسید شاه کجاه الان؟ و من دوباره نمیدونستم چه جوابی باید بدم. همون روز و توی همون گالری یه زن به زبان ایتالیایی با من شروع به صحبت کردن کرد. گفتم من ایتالیایی نمیتونم صحبت کنم. با تعجب پرسید چطور نمیتونی ایتالیایی حرف بزنی؟ مگه شما ثریا اسفندیاری نیستین؟ و من در جواب گفتم خیر، من زن بعدی شاه هستم. اواسط سالهای 60 تصمیم گرفتم که از شهر کوچیکی که بودیم و واسه روحیه بچه‌ها هم بد بود بیرون بیایم. ما می‌خواستیم بدون اینکه توی نیویورک اقامت داشته باشیم نزدیک اون شهر زندگی کنیم.
در مورد منطقه گرینویچ که با نیویورک 100 فاصله داشت تعریفای زیادی شنیده بودم. اونجا خونه‌ای پیدا کردیم که خیلی مناسب‌تر و بهتر از خونه ویلیامزتاون بود. خونه به نسبت بزرگی بود و یه باغ زیبا با درختی قدیمی داشت. این باغ واسه من که از منطقه خشکی می اومدم خیلی دلپذیر و زیبا بود. لیلا از اینکه باز هم از دوستاش جدا می شد ناراحت بود، ولی بالاخره به مدرسه جدیدش عادت کرد. علیرضا هم توی دانشگاه پرینستون پذیرفته شد و این باعث افتخار و سربلندی من شد. تحصیلاتش رو توی رشته علوم شروع کرد و بعد از اون به تاریخ موسیقی علاقه و گرایش پیدا کرد. فرهناز هم تحصیلاتش رو توی رشته روانشناسی تو دانشگاه کلمبیا با موفقیت دنبال کرد و توی آپارتمان کوچیکی که توی نیویورک براش اجاره کرده بودیم زندگی میکرد. رضا هم دیگه مراکش رو ترک کرده بود و پیش ما اومده بود و واسه همین هم ما دیگه تونستیم عادت جشن گرفتن عید نوروز رو از سر بگیریم. بالاخره بعد از سالها گرفتاری و بدبختی زندگی بار دیگه روی خوشش رو به ما نشون داد. رضا منو از قصد نامزدی خودش مطلع کرد و این موجی از شادی رو توی قلب من پدید آورد. اون مدتی بود با دختر ایرانی جوانی به اسم یاسمین آشنا شده بود. خانواده یاسمین که توی آمریکا زندگی می‌کردن قبل از انقلاب از مالکین زنجان بودن. من از اینکه رضا دختر ایرانی رو انتخاب کرده بود خیلی خوشحال شدم. یاسمین از سن 9 سالگی همراه خانواده‌اش که هستی خودشون از دست داده بودن و توی تبعید به سر می‌بردن زندگی می‌کرد. سرنوشت مشترکی که پسرم رضا و یاسمین رو به هم نزدیک کرده بود. چند هفته بعد رضا نامزدش یاسمین اعتماد امینی رو به من معرفی کرد. زیبایی و هوش و ذکاوتش همراه با سادگی که داشت از همون لحظه اول منو تحت تاثیر قرار داد. حجب و حیای اون منو یاد زمانی مینداخت که واسه اولین بار به مادر پادشاه معرفی می شدم. به گرمی ازش استقبال کردم و بهش گفتم که چقدر خوشحالم که اونو کنار پسرم میبینم. و بعد جوری که مضطرب نشه اونو متوجه مسئولیت‌های آینده‌اش کردم. من که حالت معصومانه خودم رو هنگام شناختن محمد رضا شاه به یاد می آوردم، می‌خواستم که اون رو از اون چیزی که ممکن بود باعث ناراحتیش توی آینده بشه حفظ کنم. یاسمین بیش از 17 سال نداشت، اما از همون زمان شخصیت قوی، وقار و متانتش کاملا مشخص بود و به چشم می اومد. تاریخ ازدواج رضا و یاسمین واسه 22 خرداد 1365 تعیین شد. بعد از ترک ایران این اولین باری بود که برای مناسبت خوشی دور هم جمع می شدیم. جنگ ایران و عراق همچنان ادامه داشت و ما به احترام مشکلاتی که ایرانی ها باش روبرو بودن تصمیم گرفتیم یه جشن ساده و خودمونی بگیریم. هر دو خانواده مایل بودیم که علیرغم زندگی توی تبعید از سنت‌های ایرانی کاملا پیروی کنیم. یاسمین لباسش رو به یه خیاط ایرانی سفارش داد. من هم واسه تدارکات سفره عقد از یه هنرمند ایرانی خواستم که این کار رو انجام بده. گلارایی هم به عهده همسر یکی از مامورای امنیتی بود. زحمت تهیه غذاهای ایرانی رو هم دوستامون کشیدن. مراسم با شور و هیجان اما در کمال سادگی برگزار شد. 60 نفر بیشتر نبودیم. توی مجلس عقد رضا و یاسمین مراسمی برگزار شد که موقع ازدواج من انجام نشده بود. زنای سفیدبخت خانواده توری رو بالای سر عروس نگه داشته بودن و یکی از خانم‌ها بالای سر اونها قند می‌سابید. رضا به عنوان مهریه چند سکه طلای پهلوی و یه جلد قرآن به همسرش داد. من هم برای کادو انگشتری بهش هدیه دادم. طبق معمول باید سخنرانی می‌کردم، اما آنچنان شگفت زده شده بودم که اصلا یادم نمیاد چی گفتم. فقط بهشون تبریک گفتم و از همسرم یاد کردم که جای او توی این روز خیلی خالی بود. بعد از اون یاسمین کبوترها رو آزاد کرد، همون کاری که من 27 سال پیش انجام داده بودم. یاسمین از فردای روز ازدواجشون با تلاش و پشتکار زیاد تحصیلاتش رو توی رشته علوم سیاسی شروع کرد. و بعد از به دنیا اومدن اولین فرزندشون به تحصیلاتش توی رشته حقوق ادامه داد. الان هم به کار وکالت مشغوله و مخصوصاً به مسئله کودکان طرد شده و کودکانی که مورد تجاوز قرار گرفتن میپردازه. بدون شک میتونه کمک زیادی برای رضا باشه. احساس میکنم که رضا و یاسمین پیوند خیلی نزدیکی با هم دارن. مطمئنم اگه روزی مردم ایران به اونا گرایش پیدا کنن، اونا قادرن که مملکت رو در راه ترقی و تعادل راهنمایی کنن.